ای واتساپ، خوش اومدید به چنل چقی ریچ. امروز با هم دیگه میخوایم دیسترک پوشاپس دراپ اند گیو می 50 از دریک رو تحلیل و بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این دیسترک. رپ یه جنگ نرمه بین من و خودم، این دفعه فریستایل میخوام بی تورنده کنم. همین ملودی ساده شده گنگ کلن، آوانس بدم شاید تلفاتو کم کنم. بالاخره دریک جواب دیسای چند وقت اخیر رو داد. خودم مشتاقم ببینم چه جوریاست. این ترک دزدی پخش شده، خیلی‌ها گفتن شاید با هوش مصنوعی ساخته شده باشه و دریک هم راجع به این قضیه اصلا واکنشی نشون نداده. پوشاپس دو تا معنی داره، یکی شنا رفتنه، میتونه یکی هم به معنی ضربه زدن به دشمنان هم داشته باشه. بریم ببینیم که چیا گفته. لاین اول جواب فیوچره که میگفت تو طرفدار دو آتیشه منی و دریک هم میگه من خودم انقدر خفنم که همه باید طرفدار دو آتیشه من باشن، من طرفدار دو آتیشه کسی نیستم. میگه من اولین نفری هستم که باعث شد تو بری صدر جدول بیلبورد. منظورش آهنگ وی تو سکسیه که با فیوچر خونده بود. میگه شما احمقای ترسو رو فقط تو آمریکا میشناسن، از آمریکا پاتونو بذارید بیرون کسی شما رو نمیشناسه. منظورش اینه که من از شما معروف‌ترم و تو جهان منو میشناسن ولی شما رو کسی نمیشناسه. میگه توی توکیو هم منو میشناسن، واسه همین توی ژاپن هم آدم بزرگ و مشهوری به حساب میام. میگه من کسی هستم که ترک‌های هیت و خفن تولید میکنه و شما به من وابسته اید. منظورش اینه که شما هر کدومتون آهنگای خفن میدین، با من باید فیت بدید تا خفن بشه و اگه من نباشم تو اون آهنگ خفن نمیشه. میگه تو بکستیج کنسرت تو شهر من همتون میومدید ادعای رفاقت و اینا میکردید. اشاره به اون فیلمایی داره که از کنسرتش پخش شده. ایسپ راکی، کندریک لامار، فیوچر داخل کنسرت همشون ادعای رفاقت میکردن. دریک از اونها حمایت میکرد. وقتی برمیگشتن توی شهر خودشون از پشت بهش خنجر میزدن. یا داره به کندریک لامار میگه تو هیچ وقت نمیتونی گردنبندای منو بدزدی. چطوری صحبت از قدم‌های بزرگ میکنی وقتی سایز پات کوچیکه؟ اشاره به قد کوتاه کندریک لامار داره. میگه پارس میکنم و گاز میگیرم، آشغال بیا جلو ببینم چی میگی. جواب کندریک لامار توی ترک لایک دت بود که گفت بیا بازی شروع کنیم، وقتشه بفهمه مشکل از خودشه، که دریک هم با این قافیه جواب داد. دریک میگه عکسای من رو دیوار استودیوتونه، که منظورش پلاتینیومایی که گرفته. میگه منو به عنوان یه آدم خفن زدید تو استودیوتون و ازم انگیزه میگیرید و میخواید بهم برسید. میگه تمام کریرت ازت اخاذی کردن چون تاپ بهت گفته موزیک پخش کنی و 50% حق انتشارات مال اونه. آنتونی تاپ رئیس لیبل تاپ داگه. میگه تاپ واسه موزیکای کندریک ازش اخاذی میکرده، 50% رو میگرفته. خیلیه 50%. دراپ اند گیو می 50 رو داره از زبان ساب لیبل کندریک لامار میگه که میگه ترک بده و 50% رو بده به من. پوشاپس هم اشاره داره به شنا رفتن کندریک لامار که ویدیوش هم پخش شده بود. یه جورایی داره کندریک رو مسخره میکنه، میگه مثل شنا رفتن بیشتر زور بزن و بیشتر کار کن که باید 50% رو بدی به رئیست. یا آخرین آلبومت هم که داغون بود، واسط بهونه میارن چون نمیتونن ببینن من بهترینم. آخرین آلبوم کندریک مستر مورال اند د بیگ استپرز بود. میگه این آلبومت ضعیف بود و نیومده فید شد. یه قراردادتو نشون بده که ببینم چقدر ازت میکنن. جوری بهشون باج میدی که خشتکت هم جر خورده. میگه بهتره کنسرتتو بین گنگ بلاد اجرا کنی. خب کندریک عضو گنگ بلاد بوده و میگه بهتره تو اون محلهای بلاد اجرا کنی. یه تیکه هم داره میندازه به فیت کندریک با تیلور سویفت که ترک بد بلاد بود، که منظورش اینه که تویی که عضو گنگ بلادی چجوری رفتی با پاپ کون فیت دادی. ادعای گنگ بودن و گنگ استریت میشه. اکثر این چیزایی که دریک داره میگه در جواب ترک لایک دت از کندریک لامار و فیوچر. داره به فیوچر هم تیکه میندازه و میگه گروه مارون 5 هم ورس رپ میخواد، بهتره واسهشون ورس بفرستی. قبلا فیوچر با مارون 5 همکاری کرده و دریک منظورش اینه که فیوچر کندریک بهش میگفتن تو داری با پاپ خونا فیت میدی، سطح هیپ هاپو آوردی پایین، ولی اینجا مدرک آورد که میگه خودشون هم قبلا با اونا کار کردن. میگه بعدش هم که فنای تیلور سویفت ازت ورس میخواستن،
تاپ بهت دستور داد سریع بهشون ورس بدی که ازت نصف حق انتشار رو بگیره. دوباره اشاره داره به همون ترک بد بلاد دیگه. میگه کوچولو خفه خون بگیر، تو اصلا جزو ستای برتر بازی نیستی، ستای بزرگ بازی نیستی. میگه سیزا، تراویس اسکات و 21 سویج از تو بزرگترن و ترکای خفن‌تری میدن تو 4 تا همشون. میگه این ستا رکوردتو زدن و ازت خیلی جلوترن. در جواب همون 3 نفر برتره که کندریک هم تو ترک لایک دت بهش اشاره کرده بود. ورس کندریک لامار تو ترک لایک دت رو بررسی و ترجمه کردم، لینکشو این بالا میذارم، حتما اونم ببینید. میگه مثل همون لیبل اینترسکوپ زیر نشونم قرارت میدم، زیر نظرت میگیرم. میگه الانم عواقب گویی که خوردی رو داری حس میکنی. تیکه هایی به دریک انداخته بود توی ترک لایک دت. واقعا الان چیزایی که دارم میبینم تو این ترک حق با دریکه نسبت به اون جایگاهی که داره و چیزایی که ازش دیدیم و جوایزی که برده. جدیدن هم رکورد استریم اسپاتیفای رو زد که 97 میلیارد استریم داره، اولین نفر شد. یه الان هم بالای قلم و ریز میبینمتون. میگه واسه اینکه جواب شما چاقالا رو بدم باید سطح خودم رو بیارم پایین. دریک توی ترک فرست پرسن شوتر میگه که رکورد مایکل رو زده بود و شده بود اولین آرتیستی که بیشترین موزیک رو توی صدر جدول بیلبورد داره. میگه بین مایکل جدید و مایکل قدیم خیلی فرقه. اون کاری به کسی نداشته و بیف و دیسبازی نمی‌کرده. میگه درسته من شبیه مایکل جکسون سوپر استارم، ولی الان مثل مایک تایسونم. آماده ام که بهم حمله کنید تا بزنم بهتره کنمتون. میگه چتونه الان 20 نفر به یه نفر پریدید مثلا هنر کردید. راستم میگه خدایی. ایساپ راکی اومد تو ترک شو آف هنز با فیوچرینا دوباره بهش دیس داد. کندریک لامار ترک لایک دت، دویکند توی چند تا موزیک توی آلبوم جدید فیوچرینا و توی موزیک آل تو مایسلف به خصوص فیوچر و ریک راس دوباره بهش تیکه انداختن. کانیه وست تو استوریاش بهش تیکه انداخته بود. دریک میگه اینا سوختن از اینکه من رفتم بالا و نمیتونن ببینن که من خفن ترینم، به خاطر همین اومدن تیکه انداختن. همشون یه زمانی با دریک کار کردن و ترکای خفنی با هم دارن، رفیق صمیمی بودن. دریک داره جواب کندریک رو میده که کندریک توی ترک لایک دت میگه پرینس یه پاپ استار بوده که اونم خواننده معروفی بوده، که کندریک گفته بود اون از مایکل جکسون بهتر بود، ولی پرینس یعنی شاهزاده دیگه. که دریک جوابشو میده و میگه من خودم رو با مایکل جکسون مقایسه کردم، مایکل جکسون مثل یه پادشاه و پرینس هم شاهزاده است. میگه شاهزاده واسه پادشاه چی محسوب میشه؟ پسرشه دیگه. همه میگه برو از همون همشهریات یکم طرفدار جمع کن بدبخت، هیچ جا نمیشناسنت. Metro shut your whole ass up and make some drums nigga. به مترو بومینم تیکه انداخت. میگه مترو تو هم خفه خون بگیر و برو بیتتو بزن، درامتو بچین. میگه من خدای تورنتو هم، سیکس هم مخفف کد شهر تورنتوه. میگه من جلوتر از همم. اینجا به منیجر دویکند کشکسو که اسمش امیر اسماعیلیانه داره تیکه میندازه و میگه تو واسه بادیگارد من چابز پادویی میکردی و مواد دختر میبردی واسه پول. میگه همه جا میگید بچه تورنتویید ولی هیچ کدومتون اینجا به دنیا نیومدید. اشاره به اعضای لیبل اکسو داره که هم کش اکسو اونجا به دنیا نیومده، هم دویکند و بقیه اعضاشون. یه وقتی چشتون به پول افتاد خودتون رو گم کردید. اینم دوباره به لیبل اکسو میگه. یه الانم کش اکسو داره پول دویکند رو به باد میده. منظورش همون خرج کردن واسه پول و دختر و کلاب و ایناست. کاری که من با دخترها میکنم تو واسه مردا داری میکنی. منظور دریک اینه که اینا گی هستن و در هم میمالن، سر هم کلا میزنن. میگه از جت شخصی و ماشین و گردنبنداتون میخونید. اینجا اشاره به فیوچر داره چون ویکت توی ترک ویکت از فیوچره که با همون فلو دریک داره میخونه. یا ویگی. دریک منظورش اینه که شما پوز پولتون رو میدید، شواف میکنید، ولی من ازتون پولدارترم.
میگه یه جوری ولخرجی میکنی انگار میخوای همه رو بکنی، پسر همش توهمه. یه دریک شبیه شخصیت کارتونی چیپندیله که کیف شنل داده دست جنت، که اشاره به ابل یا همون دویکند داره که قبلا گفته بود واسه دخترایی که کمک لازم داشتن کیف برند شنل خریده بوده. و دریک هم واسه تولد 32 سالگیش برای همه دخترایی که تو تولدش اومده بودن کیف شنل هدیه داده و احتمالاً دوست دختراشون هم اونجا بوده، از جمله دوست دختر فیوچر. یه واسه دوست دخترت کیف شنل خریدم و حالا خودم کردمش. یه کار ناخونام تازه تموم شد، مجبورم نکن خرابشون کنم. به نظر من اینو نباید اینجا میگفت. تو دیس و دیس بازی این نقص محسوب میشه. روی استیج رولینگ لاود خوب زرنگ بازی کردید. اشاره به این داره که قبل اینکه موزیک لایک دت پخش بشه که دیس دریک و جی کول بوده، روی استیج ورس کندریک لامار رو پخش نکردن که دریک مثلا نیاد جواب بده تا روز پخش آلبوم و آلبومشون بگیره. یه همه چی تغییر میکرد اگه زمانی که داشتی به دوست دخترت خیانت میکردی اون لوت میداد. اشاره به اکس فیوچر سیارا داره که فیوچر ازش یه بچه هم داره و قرار بود با هم ازدواج کنن، ولی چون فیوچر خیانت میکنه رابطهشون به هم میریزه و دریک هم میاد با سیارا قرار میذاره. دریک لامصب دزد ناموس همه است. با دریک در نیفتید. دریک یه جایی قبلا گفته بود، میگفتش که هر کی با هم در بیفته من کاری به خودش ندارم، میرم دوست دخترشو ناموسشو میدازم. میگه بغل کردن و بوس کردن دیگه اسلحه کشیدن نداره، که هم اشاره به لیبل اکسو داره که به معنی بوس کردن و بغل کردنه و میگه که دویکند که همش لاو میخونه مثلا نباید تو بیفای رپی شرکت کنه یا تو پاپ خونی. اجرای دریک داره دویکند و لیبلشو دیس میکنه و میگه شما منفعت طلبین و هم جواب کندریکو داره میده که گفته بود دوست داشتم با اسلحه میومدید دنبالم. دریک میگه دفعه بعد که هم دیگر دیدیم هر چی گردن من دارم میندازم، هیچ غلطی نمیتونید بکنید. در جواب کندریک لاماره که میگفت میفرستم دنبالتون که گردنبنداتون رو بدزدن و تتوهاتون رو بسوزونن. میگه مثل ویتنی هاستون دورم پر از محافظ و بادیگارده، که زن کندریک لامار داره میگه. از یه ناموسیش کرد. دوباره داره به کندریک تیکه میندازه و میگه تاپ بهت دستور داده و توی کوتوله هم باید بهش عمل کنی. تو کاراسش هم میاد میگه بهتر ترک بدی و نصفشو بدی به ساب لیبلت. میگه من آوردن اینجا که مثل 50 سنت بگیرم روشون. اشاره به بیف قدیمی 50 سنت داره که ناز و جارول و دی ام ایکس و ریک راس دیس کرده بود. میگه منو کشوندن اینجا در موردش چیزی رپ کنم که دارم زندگیش میکنم. میگه شاید دوست دخترتو بیارمش پیش خودم و بهش دستبند بزنم مثل ریکی. اینجا داره ریک راس رو مسخره میکنه و میگه قبل از اینکه وارد رپ بشه مأمور بوده. میگه باورم نمیشه خودشو قاطی کرده، داره 50 سالش میشه. بیف ریک راس با دریک به خاطر این شروع میشه که دریک میاد دوست دختر قبلی ریک راس رو به مهمونی خصوصی خودش دعوت میکنه و مخشو میزنه. ریک راس و دریک مشکلی هم قبلا داشتن با هم دیگه، که مثل اینکه یه فیت داشتن با فرنچ مونتانا که قرار بوده تو آلبوم فرنچ مونتانا بیاد، که دریک شکایت میکنه ازشون و کارو به دادگاه و پلیس میکشونه و به خاطر این بوده که میگفته مثلا ترک من بوده و ترک منو دزدیدن. اونجا میتونی شکایت بکنی، ادعای کپی رایت بکنی. میگه ریک راس هم هر کدوم از کاراش وارد چارت شد به خاطر من بود. میگه اون چوسه پولی که داری هم خرج کن و سرتو از کار من بکش بیرون. یه به خاطر ترکایی که مدیون منی این پولا رو به دست آوردی. یه دم اون بسکتبالیست هم گرم که رقص گریدی میکرد. اشاره به بازیکن بسکتبال جامورانت داره که اونم بعد از کات کردن با دوست دخترش دریک دوست دخترش رو میدازه و بعد از آلبوم فیوچر و مترو بومین میاد توییت میزنه و خودشو طرف مترو بومین و فیوچر میدونه. دریک هم میگه میدونم به خاطر اون داستان ناراحتی، ولی خود دختر تو رو ولت کرده و دلتو شکوند. الکی چرت و پرت نمیگم. این همه توییت زدی فقط واسه یه جنده بود که قلبت شکست. دوباره به کندریک تیکه میندازه و میگه تو و رفیقات برید دوباره ترک بدید و 50% رو بدید به ساب لیبل تاپ. میگه اون آهنگتون هم چیزی نبود که این بیفو شروع کنه، منظورش اینه که ضعیف بود.
میگه این آتیش خیلی وقت زیر خاکستره و من بودم که شعله ورش کردم. اشاره به تیکه های ریزی داره که قبلا هم تو ترکاشون با هم دیگه مینداختن. میگه برام مهم نیست که جی کول چه حسی داره، بازم میگم آلبوم آخرت آشغال بود. اشاره داره به عذرخواهی جی کول از کندریک لامار و اینکه گفته بود آلبومش خوبه و تعریف کرده بود ازش. شمپین لقب دریکه و آیدی اینستاگرامش. میگه دریک رد داده و پاپس نمیکشه، مثل جی کول معذرت خواهی نمیکنه. دوباره به کندریک داره تیکه میندازه و میگه الانم که توی بیف و دیس بازیم بازم میخوای واسه سول کردن زنگ بزنی از تاپ اجازه بگیری رئیس لیبلت. یه تاپ میخوای سول کنیم. تاپ میخوای سول کنیم. میگه کندریک واسه همه چی از تاپ اجازه میگیره. یه بیخوایه پای حرفایی که زدی وایسا. یه خودتو انداختی تو مخمسه ولی هنوز قشنگ نرفتی داخلش. میگه از این بدتر میشه. یه خایمالی کایسناتو میکردی که توی استریمش دیسترکتو پخش کنه و همه گوش بدن ولی بازم نمیتونی ما رو بزنی. کایسنات هم یه استریمر معروفه که هم توی دیسکورد و یوتیوب اینا استریم میگیره و کسکلک بازی در میاره. کایسنات هم اعلام کرده که هیچ رپری بهش درخواست نداده بوده که ریاکت بره به ترکاشون. میگه عدد و ارقامو بخوای مثال بزنی بازم زیرمین. با پول و ثروت بخواید مثال بزنید بازم زیرمین. میگه مسخره است درآمد کنسرتت پول تو جیبیمه اینقدر کمه. میگه میذارم شما به دعواتون برسین چون به اندازه کافی دیدم. دریک به قرارداد 500 میلیون دلاریش هم با یونیورسال موزیک گروپ اشاره میکنه و میگه که درسته من قرارداد بستم باشون ولی اونا اختیار کامل منو ندارن مثل کندریک و بقیه شما. میگه هنوز خیلی چیزامو رو نکردم، شیطان درونمو بیدارش نکن. وای به روزت که اون شیطان درونم بیدار شه. بیشتر اشاره به کندریک داره دیگه. میگه شما سیاه‌پوستای لعنتی با هم تیم شدید بازم ترک بدید و 50% رو بدید به ساب لیبلتون. بعد اینجا دیجی آکادمیست میاد در جواب ترک فامیلی تایز کندریک میگه که 5 نفری که باشون در افتادی و نام ببر. یا اصلا تو نمیتونی با کسی در بیفتی، قدت کوتاه، جثت کوچیک. دریک به کندریک میگه زود باش ترک بده، ما منتظریم، 4 سال نمیتونیم صبر کنیم. بعد به کندریک میگه ترک بده و به اراذل محلتون باج بده. دریک اینجا یه ایهامی میزنه، میگه خیلی میخواستم این ترک رو فقط واسه بزرگسالا پخش کنم. PG یعنی Parental Guidance، به محتوای مثبت 18 میزنه. PG معنی دیگه هم داره اینجا که به معنی PG لنگ که شرکت پخش موزیک کندریک و دیو فریه. دریک همشون رو کشت و نابود کرد. بعد ببینیم اونا چی جواب میدن. مرسی که تا آخر ویدیو با هم بودید. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. نظراتتون رو راجع به این دیسترک واسم بنویسید. تا ویدیوی بعدی بدرود.